درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. در خدمتتونم امروز با پارت دوم از موتیف ماندالایی فراسرا، کار فوق العاده جذاب و بی‌نظیر که ما توی ویدیوی قبلی اون رو تا پایان رج 11 بافتیم که این کارمون بود. در واقع ببینید دوستان، من این کار رو البته جزئیات بیشتر توی ویدیو اول گفته شده، ولی یه سری نکاتی رو اینجا بگم. این موتیف رو من تا 16 رج بافتم، همینطور که می‌بینید فوق العاده جذاب و زیبا هست. توی این موتیف اومدم 2 رج دیگه هم بهش اضافه کردم. دیگه دل بخواید میتونید حالا سایز کوچیک خواستید اینو داشته باشید، سایز بزرگتر داشته بخواید این موتیف رو داشته باشید که این موتیف حدود، اجازه بدید اندازش رو بگیرم، 17 سانتی متر شده این موتیف. و موتیف دوم با 2 رج اضافه تری که بافتم درست 21 سانتی متر شده. فوق العاده جذاب، فوق العاده زیبا هست این کار. بریم با هم دیگه پارت دوم و پایانی این موتیف زیبا رو داشته باشیم. ممنون میشم که قبل از اون ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره. مرسی که با من همراه هستید. بریم با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. 12 با رنگ سبز میام، رنگ سبز دومم. همونطور که گفتم توی این موتیف اون رج رو، یعنی همین رج رو باز با همین سبز ادامه دادم. اگه بخواید میتونید با همین ادامه بدید یا اینکه نختون رو قطع کنید، نخ جدید رو وارد کنید. خب میام قسمتی که خوشه بافتیم، این خوشه اولمون توی فضای زنجیرش، یعنی اولین فضای زنجیره یکی از دسته های توی خوشه ها، نخمون رو وصلش میکنیم. 2 زنجیره به عنوان یک پای بلند نیمه، همونجا 2 تا پای بلند نیمه دیگه میبافم و یک خوشه درست میکنم. 2 زنجیره میزنم. فضای بعدی با 3 پای بلند نیمه تکرارش میکنم، یک خوشه میزنم، 2 زنجیره. حالا فضای زنجیره بعدی ما این به بعد میخوایم حالا یه فضاهایی رو ایجاد کنیم که موتیفمون رو تبدیل به مربع کنیم. فضای بعدی میشه گوشه بافت من. پس با 3 تا پای بلند نیمه یک خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم و توی همین فضا دوباره تکرارش میکنم. 3 پای بلند نیمه و یک خوشه، 2 زنجیره میزنم. فضای بعدی تکرار میکنم با 3 پای بلند نیمه یک خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم. تو فضای بعد تکرار میشه 3 پای بلند نیمه و یک خوشه. به این صورت 4 تا زنجیره میزنم. این فضا رو رها میکنم، میام پشت بافتم توی فضای تک زنجیره‌ای که اینجا دارم بین پای کوتاه ها یک پایه بلند میبافم. دوباره 4 تا زنجیره میزنم و الگوی بافتم رو تکرار میکنم. ببینید شکل بافتمون هست. الگو رو تکرار میکنم، میام این فضای زنجیره‌ای رها میشه تو اولین فضای زنجیره‌ای بعد از اولین خوشه با 3 تا پای بلند نیمه یک خوشه، 2 زنجیره. فضای بعدی تکرار 3 پای بلند نیمه یک خوشه، 2 زنجیره و فضای بعدی میشه گوشه کارمون. 3 پای بلند نیمه یک خوشه و 2 زنجیره. فضای بعد 3 پای بلند نیمه یک خوشه، 2 زنجیره. فضای بعد 3 پای بلند نیمه یک خوشه، 2 زنجیره. فضای آخر هم تکرارش میکنم 3 پای بلند نیمه یک خوشه، 2 زنجیره. فضای آخر رها میشه، میام پشت بافتم در فضای 2 زنجیره بین 2 پای کوتاه یک پای بلند، 2 زنجیره. دوباره برمیگردم میام سمت دیگه
با 3 پایه بلند نیمه الگوم رو دیگه تکرارش میکنم. 2 زنجیره میزنم و ادامه میدم. خب رو قشنگ درستش کنیم. خوب وایسه. این میشه گوشه بافتمون، این هم که پشت بافتمون هست. خب به همین روش اون رو کامل میکنم. خب برای شورج 13 با رنگ صورتی بافت رو ادامه میده. میایم این قسمت، این فضای بین این دوتا خوشه که گفتیم گوشه کارمون هست، بافت رو شروع میکنیم. میتونید با زنجیره بزنید یا مثل من با پایه متوسط ایستاده شروع رج. 1 پایه متوسط میبافم، 2 زنجیره میزنم. میتونید کلا 4 تا زنجیره بزنید و همونجا 1 پایه متوسط دیگه میبافم. دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو، در فضا 2 پایه متوسط. 1 متوسط برجسته از رو دور خوشه در فضای بعدی 2 پایه متوسط دور خوشه، 1 متوسط برجسته از رو. در فضای بعدی 4 تا پایه متوسط می بافم. 1 2 3 و 4. دور پایه بلند 1 متوسط برجسته از رو، در فضای بعدی 4 تا پایه متوسط. 1 2 3 و 4. دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو، در فضا 2 پایه متوسط دور خوشه، 1 متوسط برجسته از رو، در فضا 2 پایه متوسط دور خوشه، 1 متوسط برجسته از رو و به فضای زنجیره گوشه که رسیدم 1 پایه متوسط 2 زنجیره، همونجا 1 پایه متوسط. و الگو از ابتدای رج رو باید به این صورت من تکرار کنم. دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو، در فضا 2 پایه متوسط دور خوشه، 1 متوسط برجسته از رو، در فضا 2 پایه متوسط خوشه بعدی 2 متوسط برجسته از رو، در فضای زنجیره بعدی 4 زنجیره، 4 تا پایه متوسط دور پایه بلندم 1 متوسط برجسته از رو، فضای بعدی 4 پایه متوسط و به همین روش 3 و 4. دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو، در فضا 2 پایه متوسط و ادامه میدیم به این صورت. ببینید این میشه گوشه بافتم. این هم که پشت بافت است و کامل میکنیم. خب برای شروع رج 14 بافت رو شروع میکنیم. از فضای زنجیره گوشه میایم 1 پایه متوسط میبافیم یا اینکه 4 تا زنجیره میزنیم. 2 زنجیره برای فاصله، همونجا 1 پایه متوسط دیگه بافتم. حالا توی این رج دوستان ما بافتمون ببینید این هر کدوم از گندمیات 2 تا لوپ داره. لوپ جلویی، لوپ پشتی. یک کوچولو کار رو به چرخونیم میشه لوپ سوم بافتمون. اینجاها قرار هست بافت بزنیم. خب پس از روی اولین پایه شروع میکنیم. لوپ سوم رو میگیریم 1 پایه متوسط، 1 2 3 4. روی اجازه بدید پیداش کنم. 5 6 7 8 9 10
11 و 12. روی 12 تا پایه لوپ سوم هر کدوم از پایه ها یک پایه متوسط بافتیم. حالا در ادامه بافت میام درون این فضای زنجیره‌ای خردلی رنگم رو اول یک نخ میگیرم، وارد این فضای زنجیره خردلی لیمویی رنگ رو میگیرم و بعد میام پشت بافتم، این درست همین پایه برجسته است، پشت بافتم لوپ سومش رو میگیرم و یک پایه متوسط میبافم. خب به این صورت و ادامه میدم دوباره بافت رو از لوپ سوم روی 12 تا پایه هر کدوم یک پایه متوسط. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و پایه آخر 12. میرسیم به گوشه بافتمون. به این صورت در فضای زنجیره گوشه یک پایه متوسط، 2 زنجیره، همونجا یک پایه یک پایه متوسط دیگه میبافم و دوباره این الگو تکرار میشه روی 4 تا ضلع بعدی. از روی اولین پایه لوپ سوم رو این نبود، اینجا رو میگیرم و 12 تا پایه متوسط میبافم. به این صورت 12 تا پایه متوسط که بافتم، دوباره یک بار نخ سر قلاب از فضای زنجیره‌ای لیمویی رنگ یک قلاب رو وارد میکنم، دوباره روی همون پایه متوسط پشت بافت برجسته بافته بودیم. پشت بافت نخ سومش رو میگیرم یا لوپ سومش رو یک پایه متوسط به این صورت میبافم و از روی پایه بعد ادامه میدم روی 12 تا پایه لوپ سوم هر کدوم یک پایه متوسط میبافم تا به گوشه برسم. گوشه هم که بافت گوشه رو تکرارش میکنم. برای شروع رج 15 بافت رو ادامه میدیم از قسمت گوشه بافتمون با پایه متوسط. یک متوسط بافتم، 2 زنجیره، همونجا یک پایه متوسط دیگه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه متوسط، 2 زنجیره و یک پایه متوسط دیگه. توی گوشه بافتم من 4 تا پایه متوسط دارم، 3 تا فضای 2 زنجیره‌ای. حالا یک پایه دوبل میخوام ببافم، 2 بار نخ سر قلابم. ببینید پایه دوبل رو میبافم، این پایه صورتی رنگمون رو که اینجا داریم بینش رو به این صورت قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم و تو 3 مرحله اون رو بافت میزنم و در ادامه بافتم حالا 2 تا پایه اول رو رها میکنم. این رو بگم دوباره که بافت روی لوپ سوم بافتمون انجام میشه. خب پس 2 پایه اول رها میشه، پایه سوم پشت بافتم لوپ سومش رو میگیرم، یک پایه متوسط میبافم و اینجا دیگه زنجیره نمیزنم. یک پایه رو رها میکنم، پایه بعدی یک پایه متوسط، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه متوسط. اون رو 12 مرتبه تکرار میکنم. یک پایه رها، یک پایه متوسط، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه متوسط، یک پایه رها، یک پایه متوسط و ادامه میدم. یک پایه رها، بعدی یک پایه متوسط. اون رو ادامه میدیم 12 مرتبه. خب من 12 مرتبه تکرار کردم، یک پایه رها کردم، پایه بعد یک متوسط بافتم. آخر رجم ببینید 2 تا پایه برام میمونه، درست مثل ابتدای بافتم که 2 تا پایه رها کردم. اینجا هم 2 تا پایه رو رها میکنم، 2 بار نخ سر قلاب میگیرم، میام این قسمت
بین پایه های صورتی اینجا قلاب رو وارد میکنم و توی 3 مرحله یک پایه دوبل میبافم. خب حالا میام توی فضای زنجیره گوشه تکرار میکنم بافت گوشه. یک پایه متوسط، 2 زنجیره همونجا، یک پایه متوسط، 2 زنجیره، ادامه میدم، یک پایه متوسط، 2 زنجیره و یک پایه متوسط دیگه. گوشه بافتم شد. 2 بار نخ سر قلاب میگیرم، همونجا که یک بار پایه دوبل بافتم یک بار دیگه هم حالا این سمت میبافم. این میشه گوشه بافت من. این قسمت رو توی برگشت اینجا یک پایه دوبل میبافیم. خب و ادامه میدم بافتم رو. 1 2 پایه رها، پایه سوم پشت بافت لوپ سومش رو میگیرم، یک متوسط، یک پایه رها، بعدی یک پایه متوسط، یک پایه رها، بعدی یک پایه متوسط. به همین صورت 12 مرتبه اون رو تکرار میکنیم و به این قسمت هم که رسیدیم درست بافتی رو که اینجا رفتیم باید قسمت گوشه های دیگه بافتمون هم تکرار کنیم. به آخر رش که رسیدیم 12 تا پایه متوسط رو بافتیم، 2 تا پایه باقی میمونه که اون 2 تا رو رها میکنیم. دو بار نخ سر قلاب میگیریم. این پایه دوبل اینجا یکیش مونده دیگه، هنوز اون رو نبافتیم، پس اون رو به این صورت میگیریم و میبافیم و این قسمت بافت رو هم کاملش میکنیم و در نهایت بست میزنیم روی اولین پایه‌مون و رج رو اینجا به اتمام میرسونیم. برای شروع رج 16 هم ببینید دوستان، من توی این موتیف تا رج 16 بافتم، یعنی پس اینجا میشه این رج پایانی. با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 2 زنجیره به عنوان یک پایه متوسط، یک زنجیره برای فاصله توی همون فضا، یک پایه متوسط، یک زنجیره میزنم. میام توی فضای زنجیره که اینجا گوشه بافت هست، یک پایه متوسط میبافم، یک زنجیره همونجا، یک پایه بلند، یک زنجیره همونجا. یک پایه بلند رو که بافتم حالا 2 تا زنجیره میزنم و همونجا یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره، یک پایه متوسط، یک زنجیره. ببینید توی این قسمت گوشه یک متوسط، یک زنجیره، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه متوسط، یک زنجیره. فضای زنجیره بعدی یک پایه متوسط، یک زنجیره همونجا، یک پایه متوسط دیگه میبافم. روی پایه برجسته به صورت برجسته از روی پایه دوبلم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. حالا میام توی فضای بعدی یک پایه متوسط، یک زنجیره، در فضاها بافت میزنیم و اون رو 12 بار تکرار میکنم. پایه ها رها میشه. فضای بعدی یک پایه متوسط، یک زنجیره، فضای بعد یک پایه متوسط، یک زنجیره، فضای بعد یک متوسط، یک زنجیره. ادامه میدیم بافتمون رو 12 مرتبه به همین صورت ادامه میدیم تا به گوشه برسیم. خب به این صورت من 12 مرتبه تکرارش کردم. متوسط آخر رو که بافتم زنجیره نمیزنم، دور پایه دوبلم یک پایه بلنده برجسته از رو به این صورت میبافم و در فضای بافت رو ادامه میدم. در فضای زنجیره اول یک متوسط، یک زنجیره همونجا، یک پایه متوسط، یک زنجیره. فضای بعدی یک متوسط، یک زنجیره همونجا، یک پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه متوسط، یک زنجیره. در فضای بعدی یک پایه متوسط، یک زنجیره همونجا، یک پایه متوسط. به این صورت در میاد بافتم و در ادامه بعد از متوسط آخر دیگه زنجیره نمیزنم. دور دوبلم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. در فضای بعدی یک پایه متوسط، یک زنجیره، یک پایه رها. فضای بعدی یک متوسط، یک زنجیره
و اون رو 12 مرتبه به همین صورت تکرارش میکنه تا برسیم به گوشه بعدی بافتمون. خب ببینید دوستان، این الان شکل بافت من هست. خب دوستان، همونطور که گفتم این رج پایانی کار هست، موتیف به اتمام رسیده، اون چیزی که من اینجا بافتم. ولی میتونید برای بزرگتر شدن بافتتون یه 2 رج دیگر رو به این صورتی که میگم رو ادامه بدید. دل بخواه هست دیگه، دوست داشتید ادامه بدید، دوست نداشتید همونجا تموم کنید بافت رو. از فضای زنجیره گوشه 1 پایه متوسط، 2 زنجیره همونجا، 1 پایه متوسط، دور پای بلندم 1 متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره 1 پایه متوسط، دور پای 1 متوسط برجسته از رو در فضا 1 پایه متوسط و به همین صورت تکرار میکنم توی همه فضاهای زنجیره‌ای 1 پایه متوسط میبافیم. دور پایه ها هر کدوم، اینجا ما پایه متوسط نداشتیم ولی من یه دونه پایه متوسط اینجا بافتم، فضای زنجیره‌ای نبوده و به همین صورت خب دور پایه ها 1 متوسط برجسته از رو در فضاها 1 پایه متوسط و اون رو ادامه میدیم. به همین صورت به فضای زنجیره‌ای گوشه هم که رسیدیم 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه رو ادامه میدیم. خب به این روش بافت رو کامل میکنیم. خب دوستان، به این شکل من رج رو به انتها رسوندم. 1 رج پایانی رو هم میریم و بافت رو تموم میکنیم. توی گوشه بافتمون میایم 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه میبافیم و روی لوپ پشتی همه پایه ها لوپ دوم هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافیم. همونطور که گفتم این 2 رج پایانی دوستان اختیاری هست، میتونید یا ببافید اون رو یا اینکه نه مثل اون یکی موتیف که بهتون نشون دادم تا رج 16 اون رو به اتمام برسونه دیگه، دل بخواه. به این صورت روی لوپ پشتی عذر میخوام هر کدوم از پایه ها 1 پایه کوتاه میبافیم و به این صورت رج رو به اتمام میرسونیم. در فضای زنجیره گوشه هم که همونطور که گفتم 1 پایه کوتاه میبافیم و 2 زنجیره میزنیم، 1 پایه کوتاه و به همین صورت اون رو کامل میکنیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش موتیف فرسترا. خیلی موتیف جذاب و زیبا، البته خورده کاربر بود کارمون. همونطوری که میبینید موتیفمون یک موتیف به نسبت خیلی بزرگتری از این کار شده با همین 2 رج پایانی که اضافه تر کردیم. به همین ترتیب دوستان شما برای هر موتیفی میتونید این بافت ها رو برید که بخواید اون سایز مورد نظر و دلخواهتون به دست بیارید. این البته باید یه کارسوزن کشی بشه یه مقدار و مرتب تر بیسته. خب مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. اگه از کار خوشتون اومد ممنونتون میشم که اون رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره. همچنان با من همراه باشید با ویدیوهای جدید آموزشی.